ناراحت باشی، این موضوع شاید واسه تو خیلی مهمه. اما نگران نباش. نترس. دوست من از سر کار داشته برمیگشته، خیلی خسته بوده، ماشین روبرویش رو ندیده، تصادف کرده و اومده به من میگه من خیلی غمگینم. منفی ترین جوابی که میتونم بهش بدم اینه که مگه میشه اون ماشین رو نبینی؟ آخه حواست کجا بود؟ چرا حواست نبود؟ حالا ناراحتی نداره، اشکالی نداره، چیز خاصی که نیست، یه 10 میلیون تومان خرجشه. خودتو به خاطرش ناراحت نکن، چیزی نیست که بخوای ناراحت باشی به خاطرش. و همدلانه ترین جوابی که میتونم بهش بدم اینه که منم خیلی از شنیدن این خبر ناراحت شدم. شاید هر کس دیگه ای به جای تو بود و روز به این سختی رو پشت سر گذاشته بود، همین اتفاق واسش میافتاد. خیلی متاسفم، چون میدونم داشتی برای یک هدفی پول جمع میکردی و الان این هزینه خارج از برنامه ریزیاته. خب اینی که ما یاد بگیریم جلوی خودمون رو بگیریم و جواب اول رو ندیم و جواب همدلانه‌ای به بیان احساسات طرف مقابل بدیم، یک مهارت هیجانیه. یک مهارتیه که بهتره که ما در کودکی یاد بگیریم تا وقتی که به بزرگسالی میرسیم جزئی از شخصیت هیجانی ما شده باشه. این دقیقاً علتیه که ما توی کلاس بازی آینه احساسات رو اجرا کردیم. مثلا دوستت یه روز عصبانی باشه، غمگین باشه یا حتی خوشحال باشه و تو ندونی چی کار باید بکنی در برابر حس اون. وقتی عصبانی میشن میمونم چی بهشون بگم آقا من چیکار کنم؟ خب آقا باز برد و باخت داره، اما نمیدونم. یعنی تو اون لحظه نمیدونی چه جوری نسبت به احساسشون واکنش نشون بدی. خب همون جوری که دیدین من کارم رو توی کلاس با بچه‌ها با ایجاد احساس نیاز در مورد این موضوع آغاز کردم. ازشون پرسیدم بچه‌ها تا الان شده دوستتون ناراحت باشه اما شما ندونید باید چی کار بکنید؟ یا مثلا دوستتون ناراحت باشه شما برید یه چیزی بهش بگید که اتفاقا عصبانی تر بشه، ناراحت تر بشه، غمگین تر بشه؟ و بعد دیدم که بله، خیلی از بچه‌ها این تجربه رو داشتن و اتفاقا واسهشون جای سوال بود که باید چی کار بکنیم. وقتی یه نفر عصبانیه ما چی کار بکنیم؟ وقتی یه نفر غمگینه ما کاری نکنیم بهتره، چون اگه هر کاری بکنیم عصبانی تر میشه، غمگین تر میشه. خب این چی نشون میده؟ این رو نشون میده که کودکان به این مهارت هیجانی مجهز نیستن و دقیقاً هدف بازی آینه احساسات همینه که بچه‌ها یاد بگیرن چگونه جوابی بدن که به طور ساده حال طرف مقابل رو بدتر نکنه. اگه عصبانیه عصبانی‌تر نشه، اگه غمگینه این حس بهش دست نده که ای بابا این طرف مقابلم که اصلا منو متوجه نمیشه، اصلا نمیفهمه من دارم چی میگم، اصلا نمیفهمه این موضوع چقدر برای من مهمه. دوستش غمگینه میخواد ببینه چه واکنشی باید نشون بده. فقط همین به تو وزیران نده، فقط واسه این کن همه گریه کنی. خب شاید این موضوع خیلی واسش مهم بوده، شاید این موضوع خیلی واسش اساسیه. خب اگه خیلی اون بازی دوست داری بیا میریم با هم دوتا بازی. آره و بچه‌ها وقتی یکی از دوستاتون غمگینه پاسخی که بهش میدید نباید این باشه که این موضوع که غمگین شدن نداره، این موضوع که ناراحتی نداره، اتفاقا بهش حق بدید احتمالاً اون موضوع خیلی واسش مهم بوده. جمله‌ای که میتونید بگید اینه حق داری که ناراحت باشی، احتمالاً این موضوع خیلی واسه تو مهم بوده. یه بار تمرینش کن. حق داری ناراحت باشی، این موضوع شاید واسه تو خیلی مهمه. اینم همدردی. آها گفت ممنون از همدردی و همدلیت. آفرین. بازی اینجوری انجام میشه، 2 نفر روبروی همدیگه میستن و نفر اول یک کارتی بهش داده میشه. توی این کارت یک حسی نوشته شده، مثلا احساس غم، احساس هیجان، احساس خوشحالی. نفر اول باید این احساس رو، نمایشش رو بازی بکنه. پس اولین مهارت اینه که یاد بگیرن چجوری احساسات رو بروز بدن. توی خیلی از بچه‌ها من می‌دیدم که
وقتی بهشون احساس خشم رو میدادن نمایش گریه کردن اجرا میکردن. خب مشخصا این نشون میده که این دانش آموز و این کودک مجهز نیست به شناخت احساسات، نمیدونه غم چه شکلیه، نمیدونه خشم چه شکلیه و فرق این دوتا چیه. پس در قدم اول نمایش اون احساس رو بازی میکنن. فرد طرف مقابل باید بفهمه که این چه احساسیه. پس این دومین مهارت که بشناسن بچه ها که آهان پس اگر دوستشون این کار رو کرد این معنی رو میده، آهان پس این خوشحالیه این هیجانه، این دوتا با هم دیگه میتونن فرق داشته باشن. و سومین مهارت که بسیار مهمه و مهمترین قسمت این بازیه اینه که طرف مقابل بدون چگونه رفتار همدلانه‌ای بده، پاسخ همدلانه‌ای بده. پاسخی نده که تازه طرف عصبانی تر بشه، غمگین تر بشه یا اصلا پشیمان بشه از اینکه ای وای اصلا کاش حسم رو به این فرد نگفته بودم، پیش خودم این حس رو نگه می داشتم بهتر بود. پس ما در این بازی 3 هدف بسیار مهم داریم که با کارت هایی که به طرف ها داده میشه این بازی اجرا میشه. بده. به نظرت این احساسات چه جوری باید نشون بدی؟ ترس، احساس دیگه چی؟ خجالت کشیدن، ترسیدنم نیست نه؟ خب یه لحظه برگردیم به مثال اول ویدیو. دوست من اومده پیش من و به من احساس غم بیان کرده ولی من تو حالت چهرم لبخند ایجاد شد. خب این یک رفتاری هستش که از نظر فیزیکی در قدم اول همدلانه نیست. 2. من دارم پاسخهایی رو بهش میدم و جوابهایی رو دارم بهش میدم که طرف مقابل احساس گناه میکنه. چرا حواست نبود؟ حواست کجا بود؟ خیلی عجیبه که حواست نبود. آخه مگه میشه اون ماشین به اون بزرگی رو نبینی؟ همه اینها به طرف مقابل احساس گناه میده. و در طرف همدلانه و در پاسخ همدلانه من دارم به طرف مقابل میگم هر کس دیگه‌ای غیر از تو بود و روز به این سختی رو پشت سر گذاشته بود مطمئنا همین اتفاق واسش میافتاد. طرف یه لحظه میگه آهان پس من خیلیم اتفاق بدی برام نیفتاده، من خیلیم خطای بزرگی نکردم، شاید هر کس دیگه‌ای بود همین اتفاق واسش میافتاد. این میشه مهارت همدلی کردن. اینی که من در ابتدای صحبتم بگم منم خیلی ناراحت شدم، حتی روی تون صدام کنترل داشته باشم که بتونم احساس غم رو نشون بدم، این به بیان احساسات من و همدلی بیشتر من با طرف مقابل خیلی کمک میکنه. منم خیلی ناراحت شدم که این خبر رو شنیدم. تمام این موضوعات، تمام این صحبت‌ها، تمام این کنترل هیجانات میتونه ما رو آدم امن‌تری بکنه، آدم همدلتری بکنه و در نتیجه طرف مقابل از اینی که احساساتش رو به ما گفته پشیمون نشه. بود که بهش میگم ایتی ترس نداره. ببین الان دوستت ترسیده، خب این چیزی که تو الان بهش گفتی تازه حالشو بدتر میکنه. چی الان چه جمله بهتری میتونی بهش بگی؟ نه ترس. اگر جا تو بودم الان بست و ناراحت بودم اما نگران نباش. ممنون دوست من، ممنون که بهم میتونیم بازی رو یک خلاصه بکنیم و ویدیو رو به پایان برسونیم. 2 نفر روبروی هم میستن، یک نفر یک کارتی که درونش احساساتی نوشته شده رو اجرا میکنه، طرف مقابل باید بفهمه اون احساسات چیه و بعد از اینکه فهمید چه احساساتیه حالا پاسخی همدلانه به اون احساس بده. این میشه دقیقاً بازی آینه احساسات که خیلی روی بعد هیجانی و یاد گرفتن تکنیک روانشناسی همدلی در کودکان حائز اهمیته. من امیرسالار شریفی بودم، ممنونم که این ویدیو رو تا انتها دیدین. به امید دیدار.